بازداشت و لطکوب دهاتن در قندهار به دلیل تراشیدن ریش. بیش از 320 مهاجر دیگر افغان از تاجیکستان به کانادا منتقل شدند. مدافعان حقوق پناهندگان، پناهجویان افغان در کانادا در معرض تبعیض قرار می گیرند. صلاح الدین ایوبی جاسوس برآمد و آمادگی طالبان برای آغاز بزرگترین عملیات نظامی تصفیه‌ای در سراسر پنجشیر. مشروع خبرها: طالبان در شهر قندهار محدودیت‌های بیشتر وضع کرده و دهاتن را به دلیل تراشیدن ریش و استایل موی بازداشت و لطکوب کرده است. منابع به 8 صبح می گویند که شب گذشته مسئولان حوزه های امنیتی طالبان در شهر قندهار بیش از 50 جوان را که ریششان را تراشیده بودند و یا هم به دلیل استایل مویشان بازداشت و شمار از آنان را زندانی کردند. بر اساس معلومات منابع طالبان گفتند که از طرف ملا هیبت الله آخوندزاده رهبر این گروه دستور دریافت کردند تا کسان را که ریششان را می تراشند و یا موهایشان را استایل می زنند بازداشت کنند. پیش از این نیز بارها طالبان باشندگان شهر قندهار را به دلیل کوتاه بودن ریششان و یا هم به دلیل شکل مویشان بازداشت کردند. مسئولان ریاست امرالمعروف نیز منکر طالبان در قندهار محدودیت‌های زیادی بر باشندگان این شهر وضع کرده و همچنان پخش و شنیدن موسیقی را نیز ممنوع کردند. بیش از 320 مهاجر دیگر افغان از تاجیکستان به کانادا منتقل شدند. دولت کانادا از ادامه روند تخلیه افغانهای آسیب پذیر به آن کشور خبر داده و گفته است که در تازه ترین مورد یک گروه 326 نفری مهاجرین افغان به آن کشور رسیدند. شان فریزر وزیر مهاجرت کانادا روز پنجشنبه گفت که این مهاجرین افغان در یک پرواز اختصاصی از شهر دوشنبه پایتخت تاجیکستان به آن کشور منتقل شدند. آقای فریزر در پیام در صفحه تویتر خود نگاشته است که با انتقال این مهاجرین از تاجیکستان شمار افغانهایی که از ماه اگست سال گذشته وارد آن کشور شدند به بیش از 21700 نفر رسیده است. مقامهای کانادایی گفتند که در میان این مهاجرین انتقال شده کسان هستند که در 20 سال اخیر با نیروهای کانادایی و نهادهای مربوط به آن کشور در افغانستان کار کرده است. در این حال اداره مهاجرت، پناهندگی و شهروندی کانادا IRCC می گوید که تلاش های آنان برای انتقال افغان های آسیب پذیر به این کشور جریان دارد و آنان تمام آمادگی ها را برای مسکن گزینی مهاجرین گرفتند. این در حالی است که مدافعان حقوق پناهندگان چنین می گوید: پناهجویان افغان در کانادا در معرض تبعیض قرار می گیرند. یکی از مدافعان حقوق پناهندگان می گوید که پناهجویان عمدتاً آنهایی که از افغانستان آمدند به دلایل نجات پرستانه، افزایش سرسام آور کرایه خانه و محدودیت های کمک رسانی در هتل ها گیر افتادند. رسانه کانادایی کلگاری هیلارد به نقل از آنیلا یو ان، مدیر عامل مرکز تازه واردان روز دوشنبه 11 اکتبر گزارش داده بود که در کلگاری تمایل بسیار بیشتر برای ارائه مسکن اجاره ای یا مسکن موقت برای پناهندگان اوکراینی نسبت به پناهجویان افغان وجود دارد. لیو ان گفته است: ما عوامل نجات پرستی نظاممند را میبینیم. وقت از مردم میپرسند که آیا خانواده های افغانستانی را قبول میکنید و آنها میگویند نه، مشکلات در این زمینه وجود دارد. او همچنان گفته است از آنجایی که دولت فدرال تنها با یک سازمان یعنی انجمن مهاجرت کاتولیک کلیگری برای اسکان پناهجویان این ایالت کار میکنند. مختار وفایی در صفحه رسمی تویتر خود گزارش می‌دهد مولوی صلاح الدین یک ببر کاغذی است، نه اهمیت برای طالبان دارد و نه نفوذ چندان در میان مردم دارد. تنها شکار او تصرف قصر مارشال دوستم در شیرپور و ورود به ارگ ریاست جمهوری در روز سقوط بود. این در حالی است که صلاح الدین ایوبی از طالبان جدا شده است. صلاح الدین ایوبی با شورای امنیت حکومت پیشین همکاری میکرد و فرد مهمی برای طالبان نیست. فرمانده ازبک‌تبار طالبان گفت که با این گروه قطع رابطه کرده است. صلاح الدین ایوبی که در اصل از ساکنان شهر میمنه مرکز ولایت فاریاب در شمال افغانستان بوده است، به خانه‌اش در این شهر برگشته است. هارون میرسعیدی همچنان در صفحه رسمی فیسبوک خود گزارش میدهد طبق گزارشات موثق قرار است یک عملیات گسترده و تصفیه‌ای در قسمت‌های پیتو از شتل الی پریان انجام شود.
مقاومتگران آمادگی لازم را در نظر گرفتند و جوانان در شهر کابل متوجه امنیت خود می باشند. جاسوس های داخل و شدت در حال شناسایی و جستجو هستند. بیشتر جوانان ابتدا در زندان های شخصی مورد شکنجه قرار می گیرند و در بدل پول و خرید سلاح‌ها می شوند. طبق آخرین گزارش ها تا فعلا حدود 5400 انداز جوانان پنجشه در بند طالبان زیر شکنجه هستند. وزیر تحصیلات طالبان در ننگرهار، دکترای افتخاری یا دکترای شرمساری؟ در دانشگاه ننگرهار به وزیر تحصیلات عالی طالبان دکترای افتخاری داده شد. اگرچه این عمل چاپلوسانه اعتبار علمی ندارد و تنها بیباوری گردانندگان آن دانشگاه را به معیارها و ضوابط علمی آشکارتر می سازد، اما ذات چنین کار زنگ خطر را در عرصه های اکادمیک افغانستان به صدا در آورده و تنین اندازتر می کند. دکترای افتخاری اساساً سند علمی نیست، بلکه تقدیرنامه است که به پاس زحمات شایان و درخشان کسی در یکی از عرصه ها داده می شود. مثلا دانشگاه آکسفورد با آن دست از نخست وزیران بریتانیا که از این دانشگاه فارغ التحصیل شده بودند، پس از بررسی کارنامه آنان در دوران نخست وزیری دکترای افتخاری داد. با استثنای مارگاریت تاچر که نقش او در حمایت از آموزش عالی آن کشور مورد انتقاد قرار داشت، طبق ضوابط دانشگاهی کسی که چنین تقدیرنامه دریافت می کند حق استفاده از کلمه دکتر را در پیشوند نام خود ندارد. حتی شماره از دانشگاه های جهان مانند انستیتوت تکنولوژی ماساچوست، دانشگاه کرنیل و دانشگاه استنفورد امریکا در پالیسی خود اعطای دکترای افتخاری را ممنوع قرار دادند. نه تنها دکترای افتخاری بلکه اعطای هر تقدیرنامه دیگر از سوی نهادی که زیر سلطه و کنترل خود شخصا دریافت کننده قرار دارد مزداق از فساد دریست، زیرا زیردستان وی برای تملق دست به این کار میزنند تا حمایت بیشتر او را برای ترفیهات علمی و دریافت مزایای مادی به دست بیاورند. چنین عمل بیش از هر جا در نهادهای اکادمیک زشت به نظر می رسد و مایه شرمندگی است، به ویژه دادن تقدیرنامه به کسانی که دشمنی با مکتب و دانشگاه در خونشان نهفته است. پرسش اساسی در این باب این است که عبدالباقی حقانی بر اساس کدام دستاوردهای درخشان سزاوار تقدیر و دریافت دکترای افتخاری شده است؟ او در صورت شایسته تقدیر بود که پشتیبان استقلال دانشگاه‌ها در برابر طالبان بی‌سواد، حامی استادان و جایگاه آنان در برابر تفنگ به دستان طالب، مشوق آزادی پژوهش‌های علمی، طرفدار افزایش بودجه تحقیقات علمی معطوف به مشکلات مردم، تقویت کننده ژورنال‌های علمی در دوران مسئولیت اداری، موجب افزایش شمار دانشجویان دانشگاه و سبب شکوفایی محیط‌های آکادمیک می‌بود. گزارش‌های موجود از دانشگاه‌های افغانستان در یک سال گذشته نشان می‌دهد که همه چیز وارانه است. در این مدت شمار بزرگی از بهترین اعضای کادر علمی کشور از سوی ناچاری راهی دیار غربت شده است و همین به تنهایی برای شمسانی عبدالباقی حقانی کافی، چه رسد به افزایش محدودیت‌ها بر دانشجویان. محرومیت رسمی دختران از برخی رشته‌های علمی، تحمیل فضای سانسور بر دانشگاه‌ها، جلوگیری از آزادی بیان و اندیشه و فروخ گفتن امید در آینده تحصیلات دانشگاهی، وزیر تحصیلات عالی باید نماینده ارزش‌های جهان دانشگاهی و مدافع آن در درون دستگاه قدرت باشد، نه نماینده و سخنگوی دستگاه قدرت در محیط دانشگاهی. اگر چاپلوسان دانشگاه ننگرهار از خوی آزادگی برخوردار می‌بودند و بر رسالت آکادمیک تعهد می‌داشتند، باید به وزیر دکترای شرمساری تقدیم می‌کردند تا درس باشد برای هر کسی که بدون شایستگی به صدر دانشگاه‌های کشور تکیه می‌زند و سرنوشت متخصصان و دانشمندان آن را به بازی می‌گیرد. تشکر که تا این دم با ما بودید. تا ویدئوهای بعد شما را به خداوند یگانه می‌سپارم.